میگم آقای پستی در زد یه بسته بهمون داد. من میدونم تو بسته چیه، ولی بیایم با هم باز کنیم تا شما هم ببینید تو بسته چیه. خب تایتلش زده دیگه. داره فیلم میگیره. چیکار کنم؟ کنیم ببینیم تو بسته چیه. سلام، من آتوسا هستم به کانال یوتیوب من. خیلی خوش اومدین. سریع برین دکمه سابسکرایب رو بزنین. در زدن آقا. هیچی رو زودتر از همه میتونه. Thank you. همونطور که الان دیدیم آقای پستچی پرید وسط حرف من. یه بسته برام آورده که توش لپتاپیه که جایزه گرفتم. میخوایم بریم با هم دیگه بازش کنیم، آنباکسینگش کنیم و این لپتاپ رو با هم دیگه ببینیم. خود لپتاپ رو الان دارم خط میندازم. اوه چقدر جعبه‌اش خارجیه. خیلی جعبه‌اش خارجیه. خب این لپتاپی که الان دارین میبینین مکبوک ایر 13 اینچه، هاردش 256 گیگه و رمش 16 گیگه. این لپتاپ از پردازنده جدید اپل که اسمش انبانه استفاده میکنه. خب حالا بیایم با هم دیگه بازش کنیم. توقع داشتم یه صدای خیلی خفنی بده، الان اینو کشیدیم. خیلی خوش رنگه. آخه اینجوری اصلا رنگش معلوم نمیشه، ولی این شکلی الان. حالا درش بیاریم. خیلی خوشگله.
قبل از اینکه خودشو باز کنیم ببینیم مثلا چه شکلیه و اینا، بیاین تو جعبه‌ش رو ببینیم که چیا داریم. اول از همه این کابل شارژش رو داریم، اینم از این مسخره بازیاست، اینم که برای شارژشه دیگه، همینه دیگه. بریم بازیش کنیم. داریم میرسیم به قسمت هیجان انگیز ماجرا. رنگش هم روز گلده، خیلی خوش رنگه آقا. من تا حالا با مکبوک کار نکردم، الان میخوایم با هم دیگه بریم ستاپش رو انجام بدیم. اینا رو فعلا میذاریم نات ناو تا بعدا بیایم ستاپش رو درست کنیم. وای فای رو باید انتخاب کنیم. حالا الان که هنوز زیاد باش کار نکردم نمیتونم چیز زیادی بگم، ولی این ترک پدش خیلی با کامپیوتر خودم فرق داره. رسیدیم اینجا باید اپل آیدیمون رو وارد کنیم. هر جاش کلیک میکنی کلیک میشه. الان اینجا که زده setting up account، یعنی هر چیزی که توی آی کلاودمه داره ترانسفر میشه اینجا. اینم که find my فلانه، یعنی که مثلا گوشی های اپل و اینام داره دیگه، میتونیم پیداش کنین اگر گمش کنین. continue. Hey Siri. Hey Siri, open the documents folder. Hey Siri, show my downloads. Hey Siri, what's the weather? 2,000 years later. Hey Siri, what does the rest of my day look like? بگو حوصله‌ام سر رفته میخوام حرف بزنم. Hey Siri, what does the rest of my day look like? این که اینجا نشون داده تاچ آیدیه، یعنی همین دکمه است که اینجاه، مثل همونیه که رو گوشی هامون هستش. اگر که گوشی آیفون داشتین قبلا، اونایی که تاچ آیدی داشتن واسه اینکه باز کنن دقیقا همین شکلی بود. اصلا انگشتتون رو میزنین برای اینکه باز کنه. مثلا اینجا نوشته که add credit, debit or store cards and use Apple Pay with touch ID، یعنی با این touch ID مثلا آنلاین خرید میکنین دیگه لازم نیست اطلاعاتتون رو هر دفعه بزنین، همین اینجا رو که تاچ کنین خودش پرداخت میکنه. خب الان مثلا اینجا من اطلاعات کارتم وارد کردم، کارت added شد، continue. choose your look. خب این True Tone Display اینه که روی گوشی های اپل هم هست، بر اساس نور روز میاد نه تنها نور صفحه رو کم و زیاد میکنه بلکه رنگا رو هم تغییر میده، کم و زیاد میکنه تون رنگا رو. حالا چیکار کنم؟ این صفحه اصلیشه. الان بیایم ببینیم که چه چیزایی داره. این لانچ پدشه. آخه خیلی قشنگه.
اینجوری نمیشه. خب چون که من هنوز زیاد بلد نیستم چجوری باید باش کار کنیم، برای اینکه افتتاحش کنیم میایم توی یوتیوب یه ویدیو با هم ببینیم که کیفیت تصویرش و اینا هم بیاد دستتون. خب قبل از اینکه تصویرش رو ببینیم بیاین صدا رو با هم دیگه ببینیم. اینم نورشه. الان میخوایم کیفیت 1080 رو ببینیم. اوه چقدر خوبه. یکی دیگه هم بریم بالاتر. از امروز همه سریال‌های دنیا رو میشینم نگاه میکنم. اینم خوبه که ببینین که چقدر نازکه، هم خیلی نازکه هم خیلی سبکه. یعنی لپتاپ قبلیه من 60 کیلو بود، این خیلی سبکه. یه نکته جالبم اینه که خب لپتاپ قبلی من ایسوس بود، خب اون قوی تر از این قوی تر از اون ایسوس هست دیگه، ولی فن نداره. آنباکسینگ مکبوک ایر M1 رو با هم دیگه دیدیم. حالا فکر کنم یه 3-4 روز دیگه منو پیدا نکنین چه باید برم ببینم چه جوریه و این داستانا. حالا در همین حین شما یادتون نره که منو سابسکرایب کنین، لایک کنین، کامنت بذارین. اگر سوالی در مورد این لپتاپ دارین، نیست که ما خیلی متخصصان خفن در حوزه لپتاپ داریم، میتونن جواب سوالاتتون رو بدن. یادتون هم نره که این ویدیو رو لایک کنین. تا ویدیو بعدی، خدافظ.